دیدی؟ اکنون چی کار میکنی؟ همه شگردای اکای ما چیکار میخوایی؟ بقلاشکر پینهو دیگه چی کار کنم؟ و برو پر برم نه همینجا پینهو نشکم تمام کارمندی بازرسی شهر دوشنبه майор Саидзода محترم راننده حجت‌های واسطه نقلیات و حجت رانندگیتان را پیشنهاد نمایید. کماندیر خوب هستی لازم نیست رفیق راننده مرحمت حجت واسطه نقلیات را پیشنهاد کنید. کماندیر حجت میگویم حجت سراسیمه نمیفهمید. از درون نقلیات شما یک بوی غلیظ میآید کو؟ شما یگان چی استفاده برده اید؟ محترم چیز راننده نیست کماندیر یگان فکری نیست بد کماندیر. نکنید کماندیر امیرا بگیر زلال نمیکنی حجت میپرسم محترم راننده از شما طلب کرده میشود که حجت‌های واسطه نقلیات را پیشنهاد نمایید. یا دقیقه کماندیر یا دقیقه بسید کماندیر باز یک لحظه الو اکا سوزی خوبی اکا ما پیش همین نوروزگاه دایم همین شاگردات معلوم کردگیان بخیر بیا با پیش همین نوروزگاه اکا راننده در حالت سرخوشی اید کو مرحمت کرده از ماشین فروید. کماندیر مرحمت راننده رفیق майор مرحمت بیایید واسطه نقلیات را با مسافرانش از نظر گذرانید. سلام علیکم چخیل کماندیر سوزی خوبی سلامتیت خوبه این چی نموده ظاهری؟ این چی افت و اندام؟ جوانها کنی مرحمت کیسه هایتان رو خالی کنید. چی داره در کیسه هایتان؟ خوب باز چی داره؟ این کیسه هم در کلید ایستو رفیق майор مرحمت به نوار گیرید همچون دلیل شیعی 100% کماندیر حالش میکنیم اخی رفیق راننده نخود شما در سری چنبرک مواد مخدر استفاده برید. این همی اکای ما این اکای ما اومد شما رفیق راننده با همراهی دوستانتان در نزدیک قانون جواب میگویید. اکشم اومد کماندیر این اکام اومد رفیق سردار هنگام خدمت برید در خیابان حافظ شیروزی شهر دوشنبه автомашина BMW بازداشت گردید که راننده از پیشنهاد کردن حجت واسطه نقلیات و حجت‌های رانندگی سرکشی می‌نمود. راننده از استفاده برای مواد مخدر با رفیقانش گمانبر دانسته شده همچون دلیل شیعی از واسطه نقلیاتش موادهای نشئه‌دار دریافت کرده شد. آزاد مرحمت رفیق سردار هنگام خدمتبری از کیسه راننده مواد مخدر دریافت کرده شد که همش ثبت گردیده است. راننده رو دعوت کنید نزد من بیاید. رفیق майор راننده رو با رفیقانش گرفته بیارید. چخیلی اکا رحمت سلامتیت خوبه السلام علیکم خوب هستی؟ خطی همین جوان اومدیم همین شگردکون من مقدم شد تو با همین رفتارت میخوایی من باز حمایت کنم؟ ما یکون کار این نکردیم چی است؟ ای بست تو فکری آیندت رو نکردی؟ من یکون رفتاری بد نکردم اکا چه خیلی رفتاری بد نکردی؟ خاموش فکری زن و فرزندت رو نکردی؟ فکر نکردی که تو از خانه برای آنها منتظری برگشتن تو هستند که تو با دست پر با چهره خندان برمیگردی اما تو با این کارهای احمقی دست زده ای آبروی پدر و مادرمان رو نکردی ما از تو این خیلی امید نداشتیم بچه های کلان صاحب زن و فرزند جوانان از شما همین خیلی برد میگیرند آبروی ما رو پس کردی باز میخوایی که حمایت کنم در درون واسطه نقلیات با موادهای نشئه‌دار دست میزنی دادر ما بیخبر ای بچه تو با این احوالت پشت پنجره میروی اوخی گپ اکا نزن در دایره قانون نسبتش را چاره بینید گناهگار برایند هر سه‌اش را به جوابگری کشید قانون برای همه یک است شما رو فهمیدیم رفیق سردار. خوب کنی پیش دروید. ها با امیدی اکی ما پشت پنجره میریم کو؟ رفتیم رفیق راننده مرحمت پیش دروید. نفس سرکش میبرد از ره تو را تا بیندازد اندر چه